سلام معلمین عزیز، امیدوار هستم رو وقت خوش داشته باشین. با تعقیب درس‌های قبلی شروع میکنیم امروز با درس جدید خود. موضوع دروس قبلی ما و شما بود ولدنکاری نقطه‌ای. خب به این ترتیب به ادامه او درس موضوعی که امروز در نظر گرفته شده قابلیت ولدنکاری فلزات با ولدنکاری نقطه‌ای است. یعنی کدام نوع فلزات خوبتر میتونه از طریق نقطه‌ای ولدنکاری شوند. کدام فلزات خوبتر ولدنکاری میشن؟ فولادهای معمولی با این روش به راحتی ولدنکاری میشن. فولادهای ضد زنگ که جذب آن روبا نمیشن همچنان با راحتی میشه به این طریقه ولدنکاری شوند. و چون هدایت حرارتی کمتر دارن با سیکل ولدنکاری کوتاه‌تر در نظر گرفته شود. سیکل ولدنکاری منظور از همون مرحله فشار خود ولدنکاری که جریان برق عبور میکنه از فلز از طریق کانتاکت ها، این باید کوتاه‌تر در نظر گرفته شود. فولادهای روکش شده منظور از فولادهای ملامکاری شده، مثل یک که روکش یا ملامکاری قلعی شده باشه در حلبی ها و ای که جست در ورق ها شده باشه، گلوانیزه شده باشه و همچنان فلزات رنگ شده که رویش رنگ می شده باشه. حتما باید محل ولدنکاری پاکاری شود. چرا پاکاری شود؟ به خاطر از اینکه خود مواد گلوانیزه شده یا ملامکاری شده و یا رنگ سطح خود کانتاکت ها را یا الکترود های خود ولدنگ نقطه‌ای را ملوث می سازد. این سطح را وقتی که ملوث یا آلوده شد امو رژیم ولدنکاری بر هم میخورن و همچنان خود اینمی قسمت ها در سر ولدنکاری ملامکاریش پاک میشه و این جریان ولدنکاری از حالت نرمال میبره. بنابراین فلزاتی که روی کشی شده ملامکاری شده و یا رنگ داره قبل از ولدنکاری نقطه‌ای باید همو قسمتی که ولدنکاری میشه باید پاکاری شوند. خب فلزات آلومینیوم، مس و لیاژ های آنها به دلیل هدایت برقی و حرارتی بالا که دارند با مشکل ولدنکاری میشن به طریق نقطه‌ای. به می خاطر تدابیر لازم اتخاذ شود در مورد چی؟ در مورد رژیم ولدنکاری. رژیم ولدنکاری چی بود؟ امپیر، زمان و فشار که بالای تکای کار باید اعمال شود. به می خاطر در این جدول تعداد از فلزات نشان داده شده که در چی شرایط میتونن خوبتر ولدنکاری شوند. شما اینجا توجه کنین، در این جدول نوع فلز یا لیاژ گفته شده، فشار الکترود چقدر باید باشه، جریان یا امپیر چقدر باشه، زمان بر حسب سیکل بر ثانیه. خب میبینیم فولاد ضد زنگ که مارک 304 است، فشار الکترود یکی به نیوتن گفته شده و دیگه LB یا پاوند. به حساب نیوتن 2891 نیوتن، اما به حساب پاوند 650 پاوند. جریان برق 5500 امپیر و سیکل بر ثانیه 5، یعنی در یک ثانیه 5 سیکل. اما مونل هم یک نوع لیاژ است. لیاژ چی است؟ لیاژ مس است با فیصدی نکل که 60 تا 70% نکل در ترکیبش است. فشار 1334 نیوتن و یا 300 پاوند. جریان 7000 امپیر، سیکلش 4 سیکل در یک ثانیه. فولاد ساده کربنی یا کم کربن 1780 پاوند نیوتن فشار وارده و با حساب پاوند 400 پاوند. همچنان جریان 8000 امپیر و سیکل در یک ثانیه 8 سیکل. آلومینیوم فشار 3113 نیوتن به حساب پاوند 700 پاوند و جریان 28000 امپیر، اما سیکلش در یک ثانیه 2 سیکل در نظر گرفته شده. خب این بود موارد در به خاطر چگونگی فلزات که ولدنکاری نقطه‌ای میشن. خب قبلا ما شما ماشینای ولدنکاری نقطه‌ای رو دیدیم، تصاویرش هم مشاهده کردیم. حال می‌بینیم چگونه تجهیزات در جریان ولدنکاری نقطه‌ای مورد ضرورت است.
تجهیزاتی که در ولدنکاری نقطه‌ای ضرورت است به 3 رسته تقسیم میشن. در مجموع تجهیزاتی که در ولدنکاری نقطه‌ای استفاده می‌کنیم به 3 رسته. اینا چی هستن؟ دستگاه تامین قدرت، دستگاه تامین قدرت، یکی. دوم، الکترودهای مصرف ناشدنی، الکترودهای مصرف ناشدنی. جزء سوم از تجهیزات سیستم گردش آب، سیستم گردش آب. خب ببینین در مجموع تجهیزاتی که در ماشین‌های ولدینگ نقطه‌ای استفاده میشن به 3 گروه: دستگاه تامین قدرت یعنی انرژی برق از هر طریق که است، الکترودهای مصرف ناشدنی یعنی 2 کانتاکت پایینی و بالایی، و همچنان سیستم گردش آب که به خاطر سرسازی این الکترودها استفاده میشن. خب میایم حال در مورد هر کدامش طور مفصل صحبت میکنیم که تجهیزات چی وظیفه دارن. دستگاه تامین قدرت در ماشین های ولدینگ نقطه‌ای. دستگاه تامین قدرت چی است؟ یک ترانسفورماتور یا مبدل جریان است که برق ورودی به برق سنتی و یک فاز یا 2 فاز است و همچنان برق خروجی با ولتاژ بسیار پایین حداکثر 10 ولت است و مطابق آنچه که در شکل مشاهده میکنیم برق خروجی به وسیله 2 الکترود کنار هم مجزا به محل اتصال میرسند، یعنی جداگانه، و با پایدل یا تکمه. بعض ماشین ها قسمی که در قبلا دیدین یا پایدل داره و یا یک سویچ داره، به او ترتیب چالان میشه. خب برق از الکترود به قطع کار داده میشه و گرما یا حرارت مناسب ایجاد میکنه. زمان عبور جریان، شدت جریان، فشار وارده بر الکترودها یا توسط انسان و دستی کنترل میشه یا به وسیله سیستم الکترونیکی. در این شکل شما مشاهده میکنین این شیمای سینماتیکی یک دستگاه ولدینگ نقطه‌ای است. ببینید سیستم برقی است، الکترود هاست و پایدلش. سیستم برقی یا الکتریکی منظور از امی دستگاه تامین قدرت است، یعنی انرژی را حرکتی را از چی میگیرن؟ از سیستم برقی. این 2 الکترود است و این هم پایدل. گفتیم زمانی که قطع کار آماده شد در این قسمت الکترودها قرار داده شد با پایدل نمودن. ببینید این پایدل است، یعنی این جریان توسط ولدینگکاری هدایت داده میشه ماشینش توسط پایدل. و ماشین هایی که پایدل نداره او حتما در این قسمت ها یک سویچ داره که سویچ ها به رنگ سرخ یا سبز و یا هم سیاه طور حلقه چی باشه با اینشان رنگامیزی شده. خب این شیمای سینماتیکی است. الکترودهای مصرف نشدنی منظور از اینی و الکترودهای پایین بالا است. چنانچه ما شما قبلا گفتیم که در ولدینگکاری برقی و الکترودها مصرف شدنی است و الکترودهای مصرف ناشدنی در ولدینگ نقطه‌ای استفاده میشه. این الکترودهای مصرف ناشدنی به شکل میله استوانه‌ای است که تصاویرش بعداً براتون نمایش میدیم. به شکل چی؟ به شکل میله استوانه‌ای، یعنی مقطعش چی است؟ شکل استوانه است، پایین و بالاش. خب با قطرهایش مختلف و نوک خود الکترودها مختلف، یا هموار است یا به شکل حدثی است. خب این الکترودها تحت زاویه 30 درجه پخش زده میشن. البته در الکترودهایی که سطح قاعده‌اش چی است؟ هموار است. و همچنان الکترودها میتونه که سطح قاعده‌اش شعاعی باشه به شکل که هر کدام از اینا اندازه های مختلف دارن.
جنس از الکترودها یا نوع مواد که ساخته میشه از مس و الیاژ هایشان است. چرا از مس و الیاژ های ساخته میشه؟ به خاطر که مس بیشترین قابلیت هدایت برقی و حرارتی دارن، چون ما شما میفهمیم که ولدن کاری از طریق انتقال جریان برق از الکترودها و گذشتن از سکه کار صورت میگیره. خب الکترودها باید قابلیت هدایت برقی و حرارتی خوب داشته باشند که مس خوبتر داره و همچنان قابلیت تحمل فشار داشته باشند. یعنی فشار لازمه که در جریان عملیه از طریق دو الکترود بالای تکه های کار وارد میشن. همچنان قابلیت مقاومت در مقابل تغییر فرم داشته باشند، یعنی فرمشان تغییر نکنن در زمانی که جریان برق عبور داده میشه از اینجا و همچنان فشار میه از طریق الکترودها باید تکه کار. سطح قاعده الکترودها باید تغییر شکل یا تغییر فرم نکنن. الکترودها از جنسای مس خالص، الیاژ مس، کادمیوم، مس و کروم ساخته میشن. یعنی تنها مس خالص نیست، هم مس خالص است، هم الیاژ های مس است، مس با کادمیوم و مس با کروم. در بعض موارد خاص از الکترودهای مسی که نوک از او از الیاژ مس و ولفرام است. از الیاژ چی؟ الیاژ مس و ولفرام. الیاژ مس و ولفرام. خب ولفرام چرا در موارد خاص استفاده میشن؟ با خاطر که شما میفهمید که ولفرام مقاومت حرارتی بیشتر داره. ولفرام تا 3200 درجه سانتیگراد مقاومت حرارتی داره. پس ما گفتیم یکی از خصوصیت‌های خوب الکترودها چی است؟ که تغییر شکل نکنن، مقاومت داشته باشند در هنگام ایجاد فشار. پس خود ولفرام چون مقاومت حرارتی بیشتر دارن میتونن خوبتر مقاومت از خودشان، به او خاطر در موارد خاص از او استفاده میشن تا استقامت کافی داشته باشه و برق به خوبی عبور بتن. در این شکل شما میبینین چند نوع فرم سطح قاعده الکترودها را به شکل هموار، به شکل قوسی یا شعاعی، شکل نسبتا نقطه سر، شکل مخطی، شکل که یک قسمتش نیجدار است و قسمت دیگه پایین، ای به شکل قسمت متوسطش سطحش طور موزون و متناظر چی است؟ شکل مخروط شکل است و این شکل حرسی یا قسمت شعاعیش بسیار کوچکتر است. خب همین الکترودها معمولا میان خالی ساخته میشن. معمولا میان خالی ساخته میشن، یعنی الکترود اگر سطح قاعدهش هموار است دارای پخ و یا شعاعی است، قسمت بینشان خالیگاه داره به این شکل. این خالیگاه به خاطر چی است؟ به خاطر از اینکه جریان آب به خاطر سرسازی از بین از این عبور میکنه. یعنی آب در میایه به حساب امو سیستم سرسازی، یعنی سیستم گردش آب گفتیم، به همین خاطر است در بین الکترودها آب جریان میتن. چرا آب جریان میتن؟ و نمونطور که موتر خودش سیستم سرسازی داره که حرارت داخل انجن آب از طریق سرکولوشن یا لیتر یا رادیاتور آب در گردش میه، آب داغ میاره در لیتر و پس از طریق پکه و وایازا سردکاری میشه، پس داخل انجن به حرکت میره. در اینجا هم چون جریان برق از داخل الکترودها عبور میکنه و این حرارت میبینه، با خاطر که مس و الیاژ هایش از در اثر ایجاد حرارت تغییر فرم نتا مقاومت خاص، به او خاطر آب استفاده میشن. خب میبینیم که سیستم گردش آب چی است؟ سیستم ساده است که سیستم گردش آب یک سیستم ساده است که متشکل از یک پمپ یا واتر پمپ است و یک رادیاتور. واتر پمپ چی وظیفه داره؟ که آب میاره داخل رادیاتور با امو سیستم پکه و سرد کننده هایی که داره آب سرد میسازه و پس دوباره جریان میتونه ایجا و آب سرد پس دوباره حرارت از داخل از میگیره و پس میاره در کجا؟ پس میاره در رادیاتور، از رادیاتور سرد شده پس اینجا همترکی جریان پیدا میکنه. خب پس ببینید که امروز ما و شما در مورد
تجهیزات ولدنگکاری نقطه‌ای گفتیم کدام است؟ در مجموع دستگاه تامین قدرت که منظور است امو دستگاه سیستم برقی است که چی میکنه؟ امکانات فراهم میکنه که جریان برق از بین الکترودها عبور کنه و امو عمل ولدنگکاری اجرا شود. همچنان الکترودهای مصرف نشدنی. الکترودهای مصرف نشدنی گفتیم دو الکترود پایین و بالا است که برای اجرای عمل ولدنگکاری ضروری است. گفتیم بینشان میان خالی است. به خاطر چی؟ به خاطر گردش آب و سرسازیش. همچنان سیستم گردش آب گفتیم. سیستم گردش آب چی است؟ سیستم است که متشکل از واتر پمپ یا پمپ آب و همچنان چی؟ یک رادیاتور می باشد که واتر پمپ وظیفه انتقال آب از مخزن آب، از ذخیره آب به داخل الکترودها و پس دوباره آب گرم به داخل مخزن از طریق رادیاتور پس سرد میکنه کجا در مخزن همونطور یک سایکل دورانی را اجرا میکنن. خب این بود درس امروزی ما در مورد تجهیزات ولدنگکاری برقی و همچنان فلزات که امکانات ولدنگکاری نقطه‌ای در این وجود دارند. این بود خلاصه درس. با امید از اینکه روز بعدی هم باز با درس دیگه با هم یک جای خداحافظ، روز بخیر.